بازم تمامیشون را خوش آمدید میگم در میزان پروگرام مو و امروز مو قد خو یکی از مهمانای از مو که امروز تشریف آورده این هستند سید سجاد زمانی صاحب که اینا قاری هستند و از گذشته چندین سال اینا مابین مختلف جای پاکستان در مختلف مسابقات قراءت از طرف قوم از مو را ریپرزنت کرده است و اینا در مختلف مسابقات شرکت کردن و اینا را خوش آمدید میگم. سلامت باشین، زنده باشین. سلامت باشین. سر یک ریز اینترودکشن اگر خودمونشون کنید. خب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الحمد لله رب الشاکرین. بنده کسته سید سجاد زمانی هستم. نام پدر از ما کسته سید زمان شاه. دیگه کوالیفیکیشن از ما کسته FSC هسته اور دیگه تقریبا از 6-7 سال است که ما می فیلدی قرائت را کسته الحمدلله از دعاهای پدر مادر از دعاهای مؤمنین کسته ما پیش برده رایی هستم دیگه. خب بلدش میگم بگم که قاری سجاد زمانی صاحب قدی از خود از ما فیلوز مندیم در دوران اسکولینگ پر از یک جای کردیم که ما استودنت های کبی اسکول بودیم و میترم پس ما کبی کالج جوین کردم اینا کسته مختلف دیگه کالجای نرفتن موزی رزگی گفتم میدانیم که می اسکولینگ پر یک جای کردیم. ما بسیار خوشحال هستم و فخر منم که ما یک دوست دارم که ماشاءالله قاری است و ماشاءالله مختلف جای کسی اینا ایوارد گرفتن و همیشه کسته بهترین ریپرزنت کردم اون. پرسان منم از خود قاری صاحب که از کجا شروع شدن سفر از اینا که قرائت را اینا چطور سن طرف قرائت آمدن سر اگر کم معلومات سلسله خود قرآن کریم کسته که ما شروع کردم البته کسته از امروز یعنی 13 سال پیش 2008 دیگه تقریبا ما خودم اجماع 10 ساله یا 11 ساله بودم ما که خودی مادر ما کسته خدا اونها نگاه کنه که قرآن خواندن کسته که ما مکمل روانی طور پر یاد گرفتم از پیش مادر یاد گرفتم. یعنی مهنتی پدر مادر بود، سپورت پدر مادر بود دیگه، دعاهای مؤمنین بود دیگه. بس ما روان خواندن کسته قرآن روانی خواندنش از پیش مادر یاد گرفتم. بس پدر ما میتر کسته ما را در مدرسه شامل کردن، مدرسه دارالقرآن اهل بیت مشهور است. امونجی کسته المتیشم منو بس اونا کسته ما را امونجی کسته ادمیشن از ما را گرفتن. بس از 2008 کسته ما 2009 اونجی خواندم تا 2013 را. البته 4 سال ما خواندم، نمیدونی 4 سال کسته بس گیپینگ ما چرا که اوتای ما خودم شوق نداشتم. بس اکثر کسته یا کسته ما را مادریم کسته چرا حقیقت است، حقیقت باید گفته شونه. ما ریزه بودم مطلب کسته در برو ما بازی میکردم، شوق بازی بود، شوق خواندن نبود دیگه. بس مادرم بیچاره کسته یا مار میمد از منی گلی بال میکرد، از بله یکو چیز مار بال کرد سر زور خلاصه کسته مدرسه را میکرد دیگه. مدرسه بس ما مونجی میخواندم تا 2014 کسته تا 2013 ما خواندم. بس کلاس اسمو کسته ختم شد. صوت الله نم آخری کلاسی فیلد قرائت است، قرآن است. آن آخری کلاس است که متر اسکول میتریک است، سنتر کسته ادوانس است. آن از فیلد قرائت نم آخری کلاس کسته صوت الله است. بس امور که ما خواندم بس او که ختم شد. بس یک سال ما فری ماندم. 2014 کسته مکمل ما فری ماندم. بس میتر 2015 که آمد بس آقای هاشمی کسته آقای سید امان الله هاشمی مداح که هستند مدرسه کوثر که است پرینسپل شونه هستند. بس اونا همونطور کال کردن مرا که کد بابی ما کسی شناخته هستند که قاری سجاد چی کار مونی؟ ما خو واجبه فعلا فارغ هستم. گفت بیا اینجا کسی کلاس بگیر. بس مرا کسی کلاس دادن، کلاس ابتدایی دادن، کلاس های بیسیک را کلاس های بیسیک را دادن. بس ما مترکسته اموتر کسته بچای ریزر کسته درس میدادم. بس که کلاس های سینیرم بودن. بس سینیر ها کسته اکثر امتر قرائت گوش میکردن، قرائت کار میکردن. خلاصه یک سال ما که تیچ کردم، اما 2015 را تیچ کردم. 2016 که رسید بس امو شوق کسته شوق از ما واپس زنده شدد. ما گفتم باید کسته ما پرکتیس خود جاری کنم، ما باید کسته پرکتیس کنم، ما باید پیش برم. بس اموتر الحمدلله کسته از 2016 دیگه ما خودم کسته در خانه ریگولر کسته ما 2 گنته کسته پرکتیس میکردم.
بسیار خوبی. مطلب شما پرکتیس میکردین سر صبح بود یا شام یا مطلب پرکتیس کسته ما فست تایم میکردم، یعنی جیسه کسته که ما بعض صبح کسته خلاصه فست تایم بود، یا کسته بعد از نماز ما پرکتیس میکردم بعد از نماز صبح، یا کسته ما کسته صبح که ناشتا میکردم بعد از ناشتا کسته تمرین میکردم ما پرکتیس میکردم 2 घंटे از ما مطلب بریخ ما تایم تیبل اشته بودم که اسپیشم خطا نخره. بسیار هر انسان اگر در زندگی میخواد که کامیاب شه باید کسی بله زو چیز را بسیار محکم بگیره، مهنت کردن باید بله زو کسی تایم تیبل جور کنه و مو تایم تیبل را باید محکم بگیره همیشه از گیرش نره. خب پرسان منیم چند کمپیشن شده از دورانی که شما مابین قرائت آمدین در چند کمپیشن شما شرکت کردین اوورال؟ کمپیشنز خو ما زیاد شرکت کردم. امی 2016 کسته که ما پرکتیس خواهم شروع کردم، باز 2016 کسته یک کمپیشن شد از طرف آل پاکستان در لاهور شده بود، باز بین تشیع بود، صرف بین اهل تشیع آل پاکستان. باز اونا کسته گفته بودن که از هر سیتی کسته باید اول ده هر سیتی کسته شهری پاکستان کمپیشن شونه، از اونجا هر کدوم که فرست سیکند ترد ما دونر آل پاکستان میخواین بس کمپیشن میشه. بس در کویتا که باز از خاطر امضا آل پاکستان که در 2016 کسته که کمپیشن شده بود وزو ما فرست آماده بودم آل کویتا بین اهل تشیع. باز همون تر کسته در اسلام آباد در لاهور چی کسته رفتیم، باز در لاهور کسته ما فورت پوزیشن آمادم آل پاکستان شد. بس در 2017 کسته آل کویتا کسته صرفی القرآن اکیدمی حیدری مگه اونجی کسته کمپیشن شد، بس ما فرست آمادم دیگه. بس دمی 2018 کسته آل پاکستان از طرف جامعه المصطفى اسلام آباد آل پاکستان بین اهل تشیع کمپیشن قرار شد، ما فرست پوزیشن آمادم. بس همونطور کسته در 2019 کسته از طرف جامعه المصطفى آل پاکستان ترتیل کمپیشن شد، ما فرست آمادم دیگه. بس در 2019 کسته امی صوبایی مقابله شد اونجی کسته ما ترد آمادم. بس دمی 2019 کسته در خانه فرهنگ ایران دیگه شاید چمو دیده باشین، خانه فرهنگ ایران کسته اونجی کمپیشن شد بین شیعه و سنی، بین تمام کسته امی آل کویتا کسته شیعه و سنی کسته کمپیشن شد اونجی ما فرست آماده بودم. البته کسته اونا ناانصافی کردن که ما کسته سیکند دادن. امسال تبارک و کمپیشن نشد، امسال کسته بس 2020 هم کسته کمپیشن کسته شد که امی کمپیشن آل بلوچستان هم یک هفته پیش بود. ام یک هفته پیش کسته آل بلوچستان کمپیشن بود که شیعه و سنی بود. سنی هم کسته از تمام از خوزدار، از جوب، از خاران، از خود کویتا تمام جای کسته بودن دیگه. الحمدلله کسته از فضل خداوند و دعاهای مؤمنین کسته انشالله ما اول آمادم و انشالله برای آل پاکستان انشالله شما ملتمس هستم که دعا کنین بخیر. آل پاکستان کمپیشن هم شدنی است بخیر، دمی چند روز بعد اسلام آباد مور میخواین باز آل پاکستان هم امی بین پور شیعه و سنی کسی کمپیشن میشه. باز اینجا مرکز که فرست پوزیشن آمد. البته پوزیشن های دیگه هم کسی که من گرفتم در آل پاکستان ولی جامعه المصطفى هم بین الاقوامی بود، کمپیشن های بین المللی بود، انترنشنال مقابله. باز این آل پاکستان هم که بخیر شدنی است اینجا مرکز که پوزیشن گرفت باز پوزیشن هولدر سکسته برای انترنشنال مسابقات اوت اف کانتری دایمون انشالله. بسیار خوب مو انشالله دعا مونی و همیشه همیره کوشش مونیم که انشالله شما کامیاب باشین انشالله و قدی کارای نخو انشالله پیش برین انشالله. و از قاری یک گزارش مونیم ریکویست است یک قرائت اگر برای ممکن انشالله در خدمت. بسم الله. چند منت قرائت کرنی است؟ 3 منت 4 منت اگر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ماشاءالله بسیار خوب. سلامت باشین بسیار خوشحال شدم. بسیار زنده باشین تشکر. سلامت ما را وقت باشین دادین. سلامت تشکر. باشین زنده باشین انشالله قوما مورا همراهی کنیم. بعد از این ما انشالله یک پروگرام خواهد داشتیم و انشالله قدی دعاهای نیک مورا همراهی کنیم تاکه ما هم دوستایی که ما داریم در بین معاشره در مختلف فیلدز هستند قد از ما پروگرام خواهد داشتیم و خصوصا قدی قاریایی که ما بین معاشره از ما هستند و هر کدام ما کوشش ما می باشه که سون طرف کار نیک سون طرف کارهای خیر زیادتر رجوع کنیم زیادتر شروع کنیم و زیادتر جدوجهد کنیم تاکه اولادای ما نونسل از ما به کارهای خوب زیادتر تربیت شدن و زیادتر پیش برند و سلام. بسیار تشکر.